سلام. تو این ویدیو می‌خوایم با همدیگه تکنیک انکل رو تمرین کنیم. این تکنیک یکی از ساده ترین تکنیکاییه که خیلی راحت میتونید حریف خودتون رو تسلیم کنید، به شرط اینکه نکات کلیدی این تکنیک رو بدونید. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید چون میخوام نکات کلیدی این تکنیک رو بهتون بگم. این ویدیو رو حتما لایک کنید، نظرتون رو که برام خیلی مهمه بهم بگید و حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. خب برای زدن تکنیک انکل تو همین موقعیتی که قرار داریم نگاه کنید. پای حریف رو میگیرم، دستمو میذارم زیر رگ آشیل پا، قفل میکنم به دست خودم، پامو میارم بالا و به راحتی تکنیک انکل رو میتونید بگیرید. حالا نکات این تکنیک چیه؟ نکته اول، ببینید این استخوان دستتون رو میبینید، اینجا باید زیر پای حریف باشه. اگر من دستمو زیاد بدم داخل و این قسمت نرم ساعدم که عضله داره بیاد زیر پای حریف، این فشار رو فوق العاده کم میکنه. پس من برای اینکه فشار زیاد باشه باید جایی رو بذارم که استخونی تره. این نقطه دستتون هم تراکم استخونش بیشتره، هم استخون قوی تری داره، هم تراکم عضله‌اش کمتره. پس فشار رو خیلی بیشتر میاره. پس این نکته اول. نکته دوم، این بازومو باید کامل بچسبونم به دست خودم که این پای حریف تکون نخوره توی دست من. دستمو قفل میکنم به دست خودم. حالا اینجا یا میتونید بذارید رو پای حریف یا پشت بازوی خودتون رو بگیرید، هر کدومش که راحت ترید، فرقی نداره. نکته دوم، این پاتون باید روی پای حریف باشه. اگر این پاتون روی پای حریف نباشه به راحتی میتونه پاشو برداره، بازیشتون رو عوض کنه، بهتون ضربه بزنه، هر کاری دلش بخواد میتونه باهاتون بکنه. پس این پاتون حتما باید روی پای حریف باشه. نکته بعدی و نکته سوم اینه که این یکی پاتون هم باید روی پای حریف باشه و علاوه بر اینکه روی پای حریفه باید پای حریف رو به سمت پایین و بدنش رو به سمت عقب فشار بیاره. نگاه کنید، دستو میذارم، پا رو میارم بالا، پامو نگاه کنید چجوری میذارم، پامو کج میکنم، میذارم بغل دنده حریف. خب حالا با پام به سمت عقب و پایین فشار میدم و با دستم میرم به سمت عقب. فوق العاده فشار زیادی میاره. حالا اگر ما داشتیم این تکنیک رو میگرفتیم و حریف خواست بازیشو عوض کنه، یکی از بازیایی که میشه اینجا عوض کرد اینه که مثلا پاشو بشکنه، پاش بشکنه بچرخه. اگر اینجا این اتفاق افتاد اصلا نگران نباشید، خیلی موقعیت بهتری به وجود میاد اتفاقا. پاشو این 4 تا انگشتشو بذارید زیر بغلتون و دستتون رو دور مچ پاش قفل کنید. نگاه کنید، این یکی دستمو میذارم روی ساق پا، قفل میکنم به دست خودم. این یکی پامو میارم میذارم روی پاش. حالا نگاه کنید، میچرخم و پاشو میچرخونم. تکنیک هیل هوکه و خیلی ساده میتونید از حریف این تکنیک رو بگیرید. حالا بریم سراغ موقعیت‌ها. خب یکی از موقعیتایی که میتونید به تکنیک انکل برسید و فوق العاده مهمه، زمانی که حریف سرپاه. ببینید میام پایین به حریف دابل لگ میزنم اینجا. به هیچ وجه اجازه ندید پای حریف از دستتون رها شه. پا رو دستتون نگه داشته باشید، بیاید پایین و سریع تکنیک انکل رو جمع کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید.